زویا عشق که توش اجباری نیست. اصلا اشتباهات آدمی که عاشقشی هم نمیبینی. من اصلا به تنبیه کردنت فکرم نمیکنم. زویا چرا چیزی نمیخوری؟ گشنم نیست. غذای دیگه چی؟ غذا رو دوست نداری؟ نه اینطوری نیست. با عدنان حرف زدی؟ نه عصر بهش زنگ زدم گوشیش خاموش بود. آخه عصر که با هم بودیم. منو رسوند خونه و بعدش هم رفت. یه چیزی رو بهت بگم. خیلی نگران نباش دخترم، اون عادت داره که شبا دیر بیاد. اون کاغذایی که آورده بودم زویا امضا کنه امضا کرد ها؟ امضا میکنه، تازه رسیده خونه. تو هم که گفتی اون کاغذ رو بدم به عدنان. بر کی میخوای بده، ولی باید امضا بشه. درست میشه. بخور دیگه عزیزم. سنم، تو این وقت شب کجا بودی؟ این قدم دیر اومدی، با کی بودی؟ بوتیک بودم، همیشه همین موقع میام. ای بابا این چه وضعیه؟ بعدم تنها بودی، نگران شده بودم. ببینید خاله، من نمیتونم دخالت کسی رو تو زندگیم تحمل کنم. این که من کی میرم و کی میام، لطفاً این چیزا رو بسپارینش به مویی. فقط برای غذا منتظرت بودیم همین. ولی من و مویی صبح موقعی رفتن قرار گذاشتیم که شام بریم بیرون. شاید به شما خبر نداده. مویینم نمیتونه تو مسائل شخصی من نظر بده. برای همین بهتر شما هم سوال پیچم نکنین. ممنون. امروز انگار خیلی بی‌حوصله‌ای. بله، چون مامانت اینجاست که حوصله‌مو سر ببره. مامان چیزی بهت گفته؟ انگار چیزی از من بهش نگفتی. الان دیگه چی باید بگم؟ ما که ازدواج کردیم. باید میگفتی. باید بهش میفهموندی که من خوشم نمیاد کسی تو زندگیم دخالت کنه. اونم سوالای به این عجیبی. وای خدا. انقدر حرفاشو جدی نگیر سنم. اون همیشه عادت داره نصیحت کنه. موین، مامان بابام هم هیچ وقت این سوالا رو ازم نکردن. من کجا میرم، با کی میرم، چرا دیر میام، هیچ وقت از این مشکلا نداشتیم. من نمیتونم تحمل کنم، این خیلی افتضاحه. باشه، باش صحبت میکنم. ببین موین، وقتی تو هیچ مشکلی با دیر اومدن من نداری، دیگه چرا اونا برای ما حرف میزنن؟ وقتی زویا هم دیر میومد همین بساط بود. اشکالی نداره. تو فقط حرفاشو بد برداشت نکن. آها، پس تو به هم بگو که باید چه برداشتی از حرفاش بکنم. من نمیتونم این چیزا رو تحمل کنم موین. ببین اصلا چیز خاصی نیست. به نظرم باید به دوتاتون توضیح بدم. یه بار به تو، یه بار به اون. معلومه باید توضیح بدی. تنها راهش همینه که باهاش حرف بزنی. باشه، ولی مسئله خیلی بزرگی نیست. برای من مسئله بزرگیه، تو باید باهاش حرف بزنی. باشه عزیزم، بهش میگم. حالا شام بریم بیرون؟ آره بریم باشه حاضر شو. منم خیلی زود اینا رو جمع کنم. خاطر اون زویا نیست که حرفتو گوش کنه و بهشم عمل کنه. اون عروس این خونه است بابا. عروس این خونه است. عروس هم مثل دختره. باید بدونی که بین دختر خودت و عروس خیلی فرقه. آره خودم هم اینو میفهمم، ولی اصلا خوشم نمیاد که ناموس خونه ما تا این وقت شب از خونه بیرون باشه. آخه مردم چی میگن؟ ببین نباید اصلا به سنم سخت بگیری. اون عروس این خونه است. هنوز با شرایط اینجا آشنا نیست. آره ما این مهمه، بله، چون که اون زنشه. اون باید بدونه زنش کجا میره، با کیا داره میچرخه، کی میاد کی میره. این وظیفه اونه. دیدی این دختر چطوری با هم حرف زد؟ تا حالا زویا با هم اینطوری حرف نزده. آخه تو چرا داری زویا رو به سنم ربطش میدی؟ زویا دختر خیلی حرف گوش کنی عزیزم. در هر حال هر چی که هست، اسلام یه سری قوانین و دستورات رو بهمون گفته که چطوری زندگی باید بکنیم. درسته که اینا مسائل بین زن و شوهره، ولی تو جایگاه بزرگتر ما هم وظیفه‌ای داریم که به عروسمون یه چیزایی رو بگیم. باشه بابا باشه، ولی اگه اون حرفتو میفهمید که من باهات بحث نمی‌کردم. خیر، صبح معین میگم باهاش حرف بزنه که اینجا خونه مادرش نیست که هر کاری دلش میخواد انجام بده.
به همچین آدمایی تو این دور زمونه میگن خود ساخته. بهتره که به سنم سخت نگیری. اون زویا نیست که به همه حرفات گوش بده. این حرفم لطفاً به معین نگو. چرا نگم؟ پسرمه. میبینی که اگه بهش بگه قبول میکنه. اگه به جای اینکه به اون چیزی بگه اومد به تو چیزی گفت چطور؟ اینطوری نیست. معین منو خیلی دوست داره. حرفمو گوش میده. خیلی حرف گوش کنه. باشه، قبول دارم که حرف گوش کنه، ولی معنیش این نیست که همه ی حرفاتو قبول بکنه. خودت میگفتی که اون برای زنش دهنش بسته است. من از عصبانیت یه چیزی گفتم. همین. تو هم که دارم میبینم اونطوری که زویا رو دوست داری، معینو انگار دوست نداری. خواهش میکنم معین رو با زویا مقایسه نکن. زویا خیلی دختر فهمیده و خیلی عاقله. اون حساس، خوش اخلاقه، همه ویژگی ها رو داره، ولی معین اینطوری نیست. خب تو هم فقط بلدی از زویا تعریف کنی. آره. پسرم هم کم حرف گوش کن نیست. الکی حرف میزنه. بریم زویا. منم میخوام بیام داخل. میخوام ببینم چه خبره. داخل هیچ خبری نیست، به درد تو نمیخوره. الکی میری داخل مشکل درست میشه. بیا پس چرا خودت رفتی؟ من کار داشتم زویا، بهت که گفتم. بعدم ببین منم دارم برمیگردم، خبری نیست. باشه، منم میبینم و برمیگردم. زویا من رفتم. بی خیال. جلوتو نمیبینی مگه کوری؟ اول نمیدیدم ولی الان چشمام باز شد. بی ادب. برو باشه تو خوبی. دیوونه. دیدی؟ 100 تا از اینا اون تو منتظرتن. حالا بریم؟ نمیتونستی زودتر بگی؟ داشتم چینی حرف میزدم؟ باشه دیگه، نرفتم داخل. بریم. زندگی بهتر از این نمیشه. زندگی روز دیدار اومده، عشق من از راه اومده. روز دیدار اومده، عشق من از راه اومده. عشق من از راه اومده. عشق من از راه اومده. عدنان، خیلی جلوی زویا خجالت میکشم. اون چه فکری در موردت میکنه؟ اصلا در مورد هممون. زویا کیه؟ زن تو میگم که بالا نشسته منتظرته. اینطوری بگو ماما. عروس من زویا. عروس که بعدشه، اون اول زن توه. میدونم مامان، میدونم که اون زن منه، ولی خواهشم مامان تو ازم ناراحت نشو. خواهش میکنم. خوشم نمیاد ازم ناراحت باشی، یعنی ارث بخوری خوشم نمیاد. خیلی اعصابم خورد میشه اینجوری. آخه عدنان، یکم به هوش بیا. من خیلی حرفا دارم که باید بهت بزنم. بگو. این بابای تو فکر میکنه همه این چیزا مقصرش منم. تو زندگیت هیچ مشکلی نداری، هیچ دغدغه‌ای نداری. پسرم، تا حالا هر کاری خواستی کردی. الان ازدواج کردی. ببین، زنت واقعا یه دختر خیلی معصومیه. لطفاً به خاطر اون این کارا رو بذار کنار. بیشتر به کارای بابات برس. میرسم بهش مامان، میرسم. همین الانشم دارم میرسم. ولی آخه هنوز حقوقمو نداده. خب حقوق تو داده. یکم به هوش بیا اول. ببین، باید خیلی بیشتر پول دراری. این زنی که تو داری لاتریه. لاتری. لاتری. میدونم. باشه ول کن دیگه. هرچی تو بگی. اصلا هرچی تو بگی همون میشه. دیدی که به حرف تو با زویا عروسی کردم دیگه. آره عروسی کردم. من واقعا متاسفم مامان. خیلی متاسفم. از دهنم داره بو میاد. متاسفم. خیلی متاسفم.
فقط یکم زیادی خوابم میاد، برای همین میرم تو اتاق. من رفتم تو اتاقم. باشه؟ پاشو برو. می زدم و لولم، مستم و شنگولم، حال خوشی دارم، گیفورم و جورم. زویا، مامان داشت خیلی طرفداری تو میکرد. تو خیلی معصومی. مامانم هم خیلی دوستت داره. خیلی خوشگلی. من خیلی ازت خوشم میاد. چرا انقدر ازم فاصله میگیری ها؟ چرا انقدر ازم میترسی؟ نمیخوام که جون تو بگیرم. آره تو منتظرم بودی نه؟ من خب راستش چی شد؟ ببین، گوش کن چی میگم. من اصلا خوشم نمیاد کسی بهم بی محلی کنه. اون وقت نمیدونی که من چی کار میکنم. پس هیچ وقت بهم بی محلی نکن. منو دست کم نگیر. میفهمی چی میگم؟ دهنت خیلی بو میده. خب نوشیدنی خوردم. خب بو میده. چرا اینقدر دست باچه شدی؟ ها؟ من که نمیکشمت. جون تو که نمیگیرم. آروم آروم عزیز دلم. واقعا خیلی معصومی. من خیلی ازت خوشم میاد. خیلی زیاد. ولی حرف مامانم درست نیست دیگه. چطوری ولش کنم؟ تو بگو چطوری این چیزا رو ول کنم؟ نمیتونم ولشون کنم. اصلا نمیتونم ولشون کنم. تو خیلی خوشگلی. منم خیلی خوشم میاد. خیلی خوبی. خیلی خوب. الو آرشین، کجایی تو؟ میتونی بیای پیشم ببینمت؟ چی شده زویا؟ همه چی خوبه؟ نمیدونم حرف دلمو چطوری بگم. تو پاشو بیا خونم لطفاً. عدنان چیزی گفته؟ زویا خب یه چیزی بگو. چی شده؟ واسه جنید ناراحتی؟ وقتی بیای میتونم باهات حرف بزنم. اینطوری پشت تلفن نمیتونم. خیلی خوب، باشه من الان میام اونجا، نگران نباش. صبح بخیر. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید.
چرا اینقدر ازم میترسی؟ چی شده؟ از این بی‌توجهیت خوشم نمیاد. هر چی بخوای میتونی بهم بگی. بگو چی شده؟ تو آماده شو، خاله منتظرمونه، بریم صبونه بخوریم. حرفو عوض نکن. چیزی که دارم میپرسم و جواب بده. بگو هر چی دلت میخواد بگو. میتونی بگی، نترس. بگو. نه اصلا چیزی نیست. چیزی هست. یه چیزی هست. تا وقتی هم بهم نگی دست از سرت بر نمیدارم. بگو چی شده. بگو. نمیتونی این کاراتو بذاری کنار. اصلا نه. نمیتونم یه ساعتم نخورمش. تو باید به این اخلاق من عادت کنی، وگرنه انتخاب خودته. اگه بخوای میتونی ولم کنی بری. تازه من به حرف مامانم باهات ازدواج کردم. چرا ناراحت میشی؟ همینطوری دارم میگم، قصه نخور. تو خیلی خوشگلی، خیلی ازت خوشم میاد. حالا میترسی از من. منم خیلی خوب نیستم، ولی تو با همه فرق داری. خیلی برام خاصی. ببین تو خیلی خوشگلی. تو اصلا یه چیز دیگه ای. رو دست تو وجود نداره. یه جورای خاصی. تو خوشحال هستی زویا؟ بین تو و عدنان اتفاقی افتاده؟ گوش کن زویا، گریه کردن هیچ فایده ای نداره. همه چیز درست میشه. راستش منم الان به خاطر جنید خیلی ناراحتم. خبری از جنید شده؟ آخه اون کجا رفته؟ نه هیچی. فصیح همه جا رو دنبالش گشته ولی پیداش نمیکنه. با اینکه دنبالشه بازم پیداش نکرده؟ ببین حالا نمیخواد واسه اون خیلی ناراحت باشی. تو ازدواج کردی. بهتره الان رو زندگی متأهلی تمرکز کنی. دارم همین کارو میکنم. تو این خونه نفسم بند میاد. با هیچ کس راحت نیستم. حس میکنم همشون دارن مسخرم میکنن. مگه بینتون چی گذشته؟ تو با عدنان خوشحال نیستی؟ خوشحال؟ حتی باهاش راحتم نیستم. من تو این زندگی هیچ نقشی ندارم. ما دوتا خیلی با هم دیگه فرق میکنیم. سبک زندگیش، چیزایی که میخواد، علایقش، همشون خیلی با هم فرق میکنه. ما اصلا به هم نمیخوریم. بس کن زویا، این چیزا طبیعیه. تو یکم باش وقت بگذرون. سعی کن درکش کنی. کم کم همه چی خودش درست میشه. هیچی درست نمیشه. خودم میدونم. میدونی چیه؟ عدنان شبا دیر میاد خونه، با دخترها حرف میزنه. میدونم جنید نفرینم کرده. من خیلی دلشو شکوندم. اینقدر حواسم به این بود که حرفای بزرگترامو گوش کنم که نفهمیدم به اون بیچاره چی میگذره. برای همین این اتفاقا میفته. زویا، تو این چیزا رو به خاله‌ام گفتی؟ مامانم فکر میکنه من خیلی باهاش خوشبختم. من باعث شدم. حالا چی بگم؟ زویا، من بعضی وقتا خیلی از دستت شاکی میشم. حس میکنم هر اتفاقی واسه جنید میفته از اول تا آخر مقصرش فقط تویی. بعضی وقتا هم خیلی دلم واسهت میسوزه.
به نظرم تو خیلی مظلومی. میدونی چیه؟ در اصل تو ترسویی. تو نه اون موقع چیزی گفتی، نه حتی الان چیزی میگی. اونم خیلی نادونه. غیب شده و هیچ ردی هم نذاشتی. آخه اون کجاست؟ البته اگه جایگم رفته خوب کردی. اگه اینجا میموند، هر چیزی که میدید فقط و فقط یاد تو میافتاد. کاش که منم از اینجا برم یه جای دور. فرار از حقیقت یه جور بزدلیه زویا. تو با مامانت حرف بزن. ازش بپرس چرا همچین ظلمی رو در حقت کردی؟ واسه چی تو رو فرستاده تو همچین جهنمی؟ ازش بپرس. اصلا مگه استخاره عدنان خوب نیومده بود ها؟ پس چرا الان رفتارش اینجوریه؟ آروم حرف بزن، ممکنه بشنون. آدمی که اینقدر عاشقانه دوست داشت و گذاشتی کنار. آروم بگو. زویا، من به این چی بگم ها؟ طمع؟ یا شاید خودخواهی؟ برو از مامانت بپرس. باشه لطفاً آروم بگو، ممکنه کسی بشنوه. خیلی خوب، من رفتم. بازم میام میبینمت. مراقب خودت باش. سعی کن چیزی به خاله نگی. باشه؟ به کی چی نگه؟ به منم بگو. هیچی خاله جون. تو چت شده؟ گریه کردی؟ نه اصلا. از چرا ناراحتی؟ دوستت داره میره؟ نه چیزی نیست. تو هم بهش بگو دیگه متأهل شده، ازدواج کرده، یکم لباسای قشنگ بپوشه. همیشه همینطوری ساده است. دور خودش یه شال پیچیده. این باید با عدنان بشینه و پاشه. باید به سلیقه اون باشه. سلام. سلام. سلام خانم. آرشین، بهترین دوست زویا. از دیدنت خوشحالم آرشین. منم همینطور. بابا زویا دوستت خیلی خوشگله. همسر شما خیلی خوشگل تری. اگه شما از این منظر ببینیدش. حرفاتون هم خیلی قشنگن. دستم. عدنان، پسرم به نظرم زویا رو امروز ببر پیش مامان و باباش. مامان باید برم پیش دوستم. هر روز که پیش دوستاتی. حرفمو گوش کن. برو پدرسن و مادرسنتو ببین. مامان اونا رو که دیدم. منظور چیه؟ بچه نشو. اون روزم ناراحت شده بودن که نرفته بودی پیششون. برو دخترم، برو حاضر شو. عدنان میبرتت پیش مامان و بابات. برو. دیگه باید برم پیش کی؟ بگو دیگه. چی اینقدی که بدو میکنی؟ کافیه. باشه، هر چی تو بگی. اینا اینجا چی کار میکنن؟ سنم. اینا همه زنایین که میشناسمشون. ولی آخه اومدن اینجا چی کار؟ من براشون دعا میکنم. من مشکلاتشون رو حل میکنم. آخه چرا؟ واسه چی شما براشون دعا کنین؟ یعنی میگم خودشون هم میتونن دعا کنن. این کیه؟ تا حالا ندیده بودمش. این سنمه، زن معینه. ماشاءالله خیلی قشنگه. بیبی عروسی پسرتون مبارک باشه. خیلی ممنون، خیلی ممنون. دعا کنید برامون. بابا بیبی ما که هیچی، نسلمونم براتون دعا میکنه. باشه، من دعا کردم. دیگه سردرد نمیگیری. انشالله سردردت خوب میشه.
ها، تو بیا اینجا. زویا کجاست؟ داره میاد. ببین پسرم، باید یه سری مدارک مهم رو امضا کنه. مامان ما الان داریم میریم. عدنان با من بیا، باید با حرف بزنم پسر. باشه. بیا تو. چی شده بابا؟ بشین. عدنان، من برای چرخوندن انجیو هام منظورم تو مقیاس بزرگتره. یه تصمیمی گرفتم. پیشنهادم اینه که زویا رو مدیر عامل شرکت انجیو بکنم. حقوقشم ماهی 25 لاکه. آها، مامان نامه درخواست رو به هم داده بود که بدم زویا امضا کنه. خب دادی امضاشون بکنه؟ چی گیر من میاد؟ منظورم اینه تو حقوق ماهی 25 لاک سهم من چقدر میشه؟ من رزومه کاریشو ساختم پسر. همه مدارکش مهمن. همه تجربیات کاریش هم مهمن. اینا رو گفتم که با خیلی از انجیو ها هم کار کرده. برای همینم میتونه این پستو بگیره. ول کن بابا، این کارا رو که باید میکردی. یادت رفته وقتی میخواستی منو انتخاب کنی همه این کارا رو کرده بودی؟ ظاهر شبیه تحصیل کرده هاست. اگه یه کاری کنی امضا کنه برامون مثل گنج طلاست. ماه بعدم که حقوقش میاد بعدش برای سهم تو تصمیم میگیرم. بابا، ولی من خیلی خوب میدونستم که برای پست مدیر عاملی این انجیو به یه نفر از این خونه نیاز داری. اون آدمم زن من زویاست. از اون حقوق 25 تا 50% سهم من میشه. خب اگه شما اینجوری میخوای باید بهم بگی که سهم من از حقوق چقدر میشه. منم همون موقع امضا میکنم و بهتون میدم. من باید برم. موی، میدونی پایین چه خبره؟ چی شده؟ خاله یه عالمه زن و برداشته آورده نشونده اونجا. بابا منو ترسوندی. فکر کردم یه دختری اومده پیش تو اسم منو گفته. این قضیه برات مهم نیست؟ مامانت داره به اسم دین زنا رو فریب میده، بعد تو داری اینجا میخندی. یا آخه این چه وضعشه؟ آروم باش سنم، داری اشتباه میکنی. اون زنا با میل خودشون میان پیش مامان عزیزم. پس چرا زودتر به هم نگفتی؟ آخه مگه مامانت کیه؟ مگه درویشه؟ کی گفته دعاهاش قبول میشه ها؟ نمیتونم باور کنم با این همه تحصیلات این چیزا رو باور میکنی. سنم، هر کسی یه نظری داره. مامانم خیلی برای اون زنا احترام قائله. اینکه دعاش قبول میشه رو اون زنا باور دارن. تو برای چی ناراحتی؟ برای اینکه من خبر دارم اینجور آدما میرن تو امامزاده های بزرگ میشینن، بعد خاله آوردتشون تو اتاقش با دعا و نخ و این چیزایی که میده فکر کرده خبری. ولی اون آدمای معمولی هن که با این کارا خودشونو بزرگ میکنن و لذت میبرن. اون هر کاری هم که کنه تو هیچ وقت نباید توی کاراش دخالت کنی، فهمیدی؟ تو چرا متوجه نیستی؟ داره از آدمو پول میگیره، به جاش بهشون دعا میده. پولیو که میگیره مردم با میل خودشون میدن، بهش هم میگن نذر. تو هم بهتره از این به بعد پاتو تو اون اتاق نذاری. اوه جدا؟ پس یعنی تو هر اتاق این خونه بخوام برم باید اول اجازه بگیرم؟ چرا متوجه نمیشی؟ تو کارای مامان من دخالت نکن، بعد اگه یه چیزی بهت بگه ناراحت میشی. اون حق نداره به هم چیزی بگه. چرا کسی واسه کارای اون چیزی نمیگه؟ سنم خواهش میکنم، من اصلا دلم نمیخواد بین شما دوتا مشکلی پیش بیاد. یه جوری داری از مامانت طرفداری میکنی انگار دارم بهش تهمت میزنم. باشه خیلی خوب، باش حرف میزنم. تو هم دیگه هیچی نگو.
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. جاده های شمال محال به عزیز دل بابا زویا. حالا چطوره؟ خوبی؟ عدنان باهات نیومده؟ سلام عمو. به سلام پسرم، بیا حالت چطوره؟ خوبی؟ من خوبم، شما چطوری؟ منم خوبم. بشین عزیزم. پیش شما میشینم. بشین. بشین پیش من. پسرم ما خیلی منتظر بودیم که شما رو ببینیمت. من نیومدم، شما چرا یه سر نزدید؟ مامان کجاست؟ فکر کنم تو اتاق توه. خب تو چی کار داری میکنی؟ با مجیب کار میکنی دیگه ها؟ بله عمو، ولی هیچ علاقه‌ای به کارش ندارم. در اصل این حساب کتابا کار من نیست، خودشون درستشون میکنن. ولی خب بالاخره یه کاری میکنی. منظورم اینه که شما سر کار نمیری ها؟ ببینید عمو، شغل یه مسئولیته. منم که مسئولیت پذیر نیستم. نظر من اینه که آدم یه بار زندگی میکنه، تو این عمر کم هم این جلسات و این رفت و آمد به اداره چه فایده‌ای داره؟ فقط وقت هدر. نه کاملا درست میگی. نظر منم اینه که آدم باید زندگیشو به میل خودش بگذرونه. بله دیگه، با زور و اجبار چیزی پیش نمیره. خب میدونی آدمیزاد برای زنده موندن باید پول در بیاره. البته این زیاد بیکار موندن هم میتونه آدمو بدجوری نابودش بکنه و از بین ببره. بابا عمو، نابود کجا بود؟ من تو زندگیم خوشحالم. هر کی میخواد هر فکری بکنه. من میرم مامانو ببینم. باشه دخترم، مامانتو صدا کن و بگو عدنان اومده. آفرین. خب دیگه چه خبره؟ هیچی دیگه، میگذره. بیا پسرم ببین، من از اینا خیلی خوشم میاد. موزیک کلاسیک؟ خیلی شما دوست خیلی دارین؟ زیاد. سلام. به زویا خانوم. کی اومدی؟ همین الان. حالت که خوبه عزیزم؟ بازم که چهرت ناراحته. ببین تازه ازدواج کردی، یه جای جدید رفتی، یاد خونه میافتی، یاد مامان بابات میافتی. آروم آروم همه چی درست میشه. من که خیلی خوشحالم. تو همچین خانواده خوبی رفتی. چقدر تو رو دوست دارن. مراقبت که هستن. پس برای چی ناراحتی؟ مامان باید باهاتون حرف بزنم. باشه بگو چی شده؟ مامان من میترسم. میترسی؟ آخه از چی؟ چی شده بگو. اون دختر خیلی ترسیده. معلوم نیست عدنان بهش چی گفته. من واقعا نمیدونم این تصمیممون درست بوده یا نه. مامان دوباره یه دردسر جدید شروع شد که زویا با عدنان خوشبخته یا نه. بابا اون از عدنان میترسه. معلومه سنتی ازدواج کرده. خب یکم زمان میبره که عادت کنه. من از این میترسم یه وقت این چیزا رو به مامان باباش نگه. نه همچین چیزی نمیشه. اگرم بشه چه اهمیتی داره؟ اونا با میل خودشون دادنش به عدنان. شما چرا فکر میکنی ما اجبارشون کردیم؟ این قضیه رو اونقدر هم که آسون فرض میکنی آسون نیست. اگه مامان بابای زویا بفهمن خیلی عصبانی میشن. حتی ممکنه این ازدواج رو کنسل کنن. این اتفاق نمیافته. زویا دختر خیلی عاقل و حساسیه. نمیذاره همچین چیزی پیش بیاد. بعدش هم توی این خونه کسی نمیتونه اون یکی رو درک کنه. باشه من زویا رو با عدنان فرستادم اونجا. یکم حواست باشه. من که خیلی میترسم. اون دختر خیلی ترسیده. نگران نباش، اتفاقی نمیافته مامان. اگرم بشه خودم درستش میکنم. کاری نداری، باید برم بوتیک، داره دیرم میشه. باشه برو دخترم. فقط بابات خیلی اصرار داره که زویا زودتر این برگه ها رو امضا کنه. نگران هیچی نباش. خدافظ. تنها اومدی؟ عدنانم با هم اومده. پس چرا زودتر بهم نگفتی؟ عدنان بیرون نشسته و تو چیزی بهم نگفتی؟ چه فکری میکنه؟ داماد این خونه اولین باره اومده. برم ببینمش. بیا با هم بریم. یه غذای خوب براش درست میکنم. داماد این خونه اومده اولین باره دیگه. تو خونه خودم پسرم داره دستم میندازه. حاضری؟ موضوع چیه؟ چرا همش از من میترسی؟ نه اصلا.
خیلی قشنگ شدی. واقعا خیلی خوشگلی عزیز دلم. ممنون. یه لحظه ببخشید. الو؟ آره داریم راه میافتیم. یه ربع صبر کن، زودی میرسیم. آره داشتیم راه میافتادیم. باشه میبینمت. بریم. دوستام رسیدن به مهمونی و منتظر ما نشستن. بریم. ای جانم بیا. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.